یه مناظره بزرگی رو معتصم عباسی با امام جواد قرار داد. قاضی دربار خودش، بزرگ علمای دربار خودش رو که ابن ابی دواد بود در مقابل امام جواد قرار داد توی مسئله‌ای. مسئله این بود که یه راهزنی اون زمان صورت گرفته بود، قرار بود دست دزد رو قطع کنن. قاضی القضات معتصم عباسی وقتی ازش سوال کردن دست دزد از کجا باید قطع کرد، گفت خب دست دزد رو باید از مچ قطع کرد. یه عالم دیگر اهل سنت بود گفت نه، باید از آرنج قطع کرد دست دزد رو. از امام جواد سوال کرد که شما نظرتون چیه؟ امام جواد فرمود منو معاف کن. معتصم گفتش که ما تقاضا از شما میکنیم که بگید. امام جواد فرمود که ببین، وقتی کسی سجده میکنه کف دستاش باید رو زمین باشه، علاوه بر پیشانیش و دو سر زانوش و دو انگشت پاش. پس این کف دست جایی هستش که تو نماز باید رو زمین باشه. و ان المساجد لله، این مال خداست، اینو نباید قطع کرد، از انگشتا باید قطع بکنی. معتصم دید خب استدلال قوی هستش، درست پروپایه داره، همینجوری نیست، قبول کرد و عملی هم کرد. اون قاضی القضات دربار کینه امام جواد، چون خب مغلوب شده بود، آبروش رفته بود، کینه امام جواد رو به دل گرفت. دو سه روز بعد پیش معتصم رفت. او گفتش که شما فکر عاقبت بنی عباس رو نکردی؟ معتصم گفت برای چی؟ گفت شما توی یه مجلسی که همه نشستن، عالم و غیر عالم نشستن و خبرش به همه جا میرسه، شما سخن امام شیعیان رو جلو انداختی و عمل بهش کردی، ماها رو زدی کنار. خب این معناش این هستش که دودمان خودت برباده، یعنی ماها با دین آشنا نیستیم. معتصم دید درست داره میگه. خب چیکار کنم؟ گفت این جوان رو اینو باید بکشیش، این بمونه شما خلافتتون از بین میره. اینقدر تحریکش کرد از بیرون. از درون هم ام الفضل همسر امام جواد عقده داشت، هم حسادت بسیار شدیدی داشت که امام جواد همسر دیگری به نام سمانه داره که امام هادی از اوه و خودش هم بچه نداشت. کینه امام جواد علیه السلام رو داشت. از این جهت آمادگی این رو داشت که مباشرت در قتل داشته باشه. لذا درباریا وقتی تصمیم کشتن رو گرفتن، گفتن توسط کی؟ توسط ام الفضل. وجود مقدس امام جواد علیه السلام رو مسموم کردن در 25 سالگی در غربت. میدونید امام جواد در مدینه زندگی میکرد و حالا ام الفضل او رو مسمومش کرده تو حجره. حضرت اون لحظات آخر هم از درد به خودش میپیچه، هم از آتش جگرش میسوزه. درخواست آب، هیچ کسی نبود که کمک بده به حضرت، هیچ کمکی نبود. ولد بحرز الجوادي وقف بباب المرادي مزارا وعند مثوى التقي محمد بن علي سلم وعظم وحي ديارا واسأل ذوي الحاجات عن معجز الآيات واسأل ذوي الحاجات عن معجز الآيات واطلب ما بداه كفاه الندى هذا جواد الآلي هذا جواد الآلي هذا جواد الآلي وتر بلا